یونس سادات یکی از اعضای تیم پاپیتال. داستان تیم پاپیتال 5 سال شروع شده. یه تیم 5 نفره کوچیک که با ایده ساخت و تولید زیورآلات الهام گرفته از هنر کاشیکاری ایرانی کارشون رو شروع کردن. همگی ساکن یکی از محله‌های مرکزی شهر تهران بودن. تصمیم گرفتن با آموزش ساخت کاشی به زنان خلاق و هنرمند محله کارآفرینی و ایجاد اشتغال کنند. در 1 سال اخیر علاوه بر آموزش 50 نفر از زنان محلی، برای 15 نفر به شکل مستقیم از طریق طراحی، ساخت، فروش زیورآلات درآمد ایجاد کردند. تیم پاپیتال جدا از کارآفرینی برای زنان، خودش رو متعهد به تولید پایدار هم میدونه. کانسپت بسته‌بندی و فروشش رو بر مبنای حذف پلاستیک طراحی کرد. سلام یونس جان، خیلی خوش اومدی به سمت نو. خیلی خوش اومدید. سلام عرض میکنم فرانک جان، بهار جان و شهد جان. خیلی خوشحالم، ممنون که منو دعوت کردین. ما هم خیلی خوشحالیم. چند وقت پاپیتال قرار مهمون ما باشه و ما چقدر نه فقط تیم سمت نو، بقیه بچهای من و تو هم با شما آشنان و خیلی هم دوستتون دارن، خیلی زیاد. بریم سراغ سوالا. یونس جان برای ما بگو پاپیتال یعنی چی؟ سوالیه که خیلی از ما میپرسن. پاپیتال در حقیقت اسم فارسی یک گیاهیه که حالا توی انگلیسی اگه اشتباه نکنم به اسم آیوی مشهوره. گیاه چسبنده‌ای که به حتما دیدین به دیوار ساختمون ها میچسبه و بالا میره. برگ‌های مربعی شکلی داره و نمای خیلی زیبایی میده به خیلی از ساختمون ها. فکر میکنم توی انگلیس دیده باشید، توی آلمان که زیاده. آره. خیلی سبز پررنگی هم هست. دقیقاً. چرا این اسم رو انتخاب کردین؟ ایده‌ای که بچه‌هامون داشتن این بود که پاپیتال به اصطلاح این مجموعه‌ای که ما درست کردیم مثل یک سازه‌ای باشه، مثل یک ساختمونی باشه که هنرمندایی که با ما همکاری میکنن بتونن به اون تکیه بدن و رشد کنن و بالا برن، همونطور که گیاه پاپیتال به یک دیواری تکیه میده و بالا میره. زیبا. تا الان هم بسیار خوب پیش رفتین در این زمینه. خیلی تبریک میگم بهتون. یونس عزیز، من وقتی که یه سری به پیج اینستاگرام شما انداختم، من یاد اصفهان افتادم که گنبدهای فیروزه‌ای کاشی زیاد داره و شما خیلی پیجتون قشنگ بود به نظر من. چی شد که برای اولین بار تصمیم گرفتین که از متریال اولیه کاشی برای کارتون ساختن زیورآلات و اینا استفاده کنید؟ چه ایده باحالی دارین. لطف دارین. در حقیقت این ایده استفاده از طرح‌های حالا کاشیکاری، این پترن هایی که توی کاشی‌های به اصطلاح سنتی ایرانی هست، همونطور که به درستی گفتید اصفهان، شیراز و این رنگ فیروزه‌ای که خاص کاشیکاری ایرانی هست، این رو به اصطلاح خب قبلا حالا به اشکال مختلف کار شده بود، ولی ما برای رسیدن به اون اصالت حقیقی اون هنر سنتی به این نتیجه رسیدیم که شاید خود این متریال هم باید مورد استفاده قرار بگیره. ولی خب چالش‌های زیادی داشت، چون حتما بهتر از من میدونید سرامیک متریال شکننده‌ایه، تولیدش سرامیک به شیوه سنتی به اصطلاح تولیدش باعث میشه که متریال سنگینی باشه، راحت نباشه برای گوشواره و گردنبند. و خب ما یه پروسه‌ای رو طی کردیم تا به یک فرمولی برسیم که بتونیم کاشی رو هم سبک، نازک و هم مقاوم طراحی کنیم بدون نیاز به کوره که حالا آلایندگی هم تولید نکنه و اینکه اون اصالت کاشی و هنر کاشی رو بتونیم نشون بدیم. یونس جان، اشاره کردید به تولید نکردن آلایندگی. میخواستم ازتون بپرسم که میدونیم که تیم پاپیتال خودش رو متعهد به تولید پایدار یا sustainable producing میدونه. میشه بیشتر در این رابطه برامون توضیح بدید؟ خواهش میکنم حتما. این یکی از مسائلیه که حالا در ادامه در بحث فرترید بهش بیشتر میپردازیم. اینکه تولید علاوه بر حالا جنبه‌های مختلفی که داره، حالا اون جنبه هنری، فرهنگی، تاریخی، باید یک تعهدی هم داشته باشه به اینکه جهان رو از اینی که هست آلوده تر نکنه.
یک بحثش بحث پکینگ و بسته‌بندیه که حتما همه ما مواجه شدیم با محصولاتی که وقتی خرید می‌کنیم تعداد زیادی بسته‌بندی پلاستیک یک بار مصرف هست که بلافاصله دور انداخته میشه و خب این به نظر من واقعا یک کم مسئولیتی یا بی‌مسئولیتی تولید کننده است که پلاستیکی رو تولید میکنه یا در بسته‌بندی استفاده میکنه که مصرف مداوم نداره، فقط یک بار بعد خرید دور انداخته میشه. ما این رو به طور کلی از پکینگمون حذف کردیم، یعنی ما برای بعضی از گوشواره‌های میخیمون پشتگوشی به اصطلاح پلاستیکی داریم ولی یک بار مصرف نیست، اون برای مصرف مداومه. ما این رو به اصطلاح به عنوان یک اصل برای خودمون قرار دادیم که پلاستیک یک بار مصرف نداشته باشیم. پکینگ گوشواره‌هامون کاغذیه، پکینگ یا بسته‌بندی گردنبندمون از کیسه‌های نخی استفاده می‌کنیم که بعداً هم اون خریدار بتونه حالا چیزای مختلف رو توش بذاره و اون کیسه رو نگه داره. یونس جان گفتی کیسه، میخواستم بهت بگم من چند تا چیز از پاپیتال دارم دقیقاً با همون کیسه ها و این کیسه ها رو برداشتم با چسب مخصوص پارچه چسبوندن به کیف پارچه ایم. اینا الان تبدیل شدن به جیب روی کیفم. بعد انقدر لوگوتونم خوشگله که عالی. من میخواستم وارد بحث فرترید بشیم یا تجارت منصفانه عادلانه. تا الان توی کمپین حمایت کنیم در این رابطه صحبت نکردیم ولی در مورد صنایع دستی خیلی مهمه این مسئله. میشه شما برای بیننده های ما توضیح بیشتر بدی در این رابطه و اینکه کاپیتال چجوری این موضوع رعایت میکنه؟ حتما. ببینید فرترید یه کانسپتیه که شاید بشه گفت به طور جهانی یک مفهوم جدیدیه. تقریباً 30 ساله که سازمان تجارت منصفانه جهانی یا WFTO تأسیس شده و حالا یک سازوکارهای بین المللی رو اعلام کرده با 10 اصل تجارت منصفانه که بر اساس اونها به اصطلاح این کسب و کارها رو میشه راستی آزمایی کرد، میشه اینها رو به اصطلاح بهشون گواهی داد، استاندارد داد و ازشون حمایت کرد. حتما حالا توی انگلیس و کشورهای اروپایی خیلی از بیننده ها دیدن محصولاتی که لوگوی فرترید داره روش. معنی این لوگو اینه که در تولید این محصول اول از همه مهمتر از کار کودک استفاده نشده، کار اجباری وجود نداشته، اون مفهومی که حالا توی اردوگاه‌های کار اجباری توی بعضی از کشورها میشنویم، اینکه تولید مطابق با استانداردهای زیست محیطی بوده، تولید پایدار بوده، یعنی به اصطلاح به منابع زیست محیطی اون منطقه صدمه وارد نمی‌کنه حتی الامکان و از یک به اصطلاح از تبعیض در پروسه تولید به اصطلاح تبعیض اتفاق نمیفته، تبعیض جنسیتی، تبعیض دینی، نژادی، قومی و امثالهم. و ما هم خب به عنوان یک تولید کننده‌ای که برامون جنبه اجتماعی کار خیلی مهم بود، از همون ابتدا با اینکه در حال حاضر امکان گواهی کردن محصولات ایرانی نیست، یعنی حالا به دلیل مشکلات تحریم و مشکلات بانکی که وجود داره سازمان به اصطلاح WFTO نمیتونه محصولات داخل ایران رو گواهی کنه، چون اینا باید بتونن بازرسی کنن، دسترسی داشته باشن. با اینکه این امکان نیست ولی خودمون رو متعهد کردیم به رعایت هر 10 اصل تجارت منصفانه و خب با یک سیستم شفاف گزارش‌دهی نسبت به مشتریامون که خب مشتریای ما هم توی اروپا همه شرکت‌های فرترید هستن، شرکت‌های تجارت منصفانه هستن، این تضمین رو میدیم که از تمام این اصول پیروی می‌کنیم و به اصطلاح میتونن راستی آزمایی کنن و مطمئن باشن که مطابق با این راستی آزماییتون کردم. تایید می‌کنیم همینجا. شهیدا جان سوال آخر. یونس جان شما فعالیت‌های کارآفرینی و اشتغالزاییتون رو به کمک مؤسسه خیریه قلب سفید انجام میدید. من دوست دارم بدونم که چی شد که تصمیم گرفتین با این مؤسسه همکاری کنید؟ خب این در حقیقت خوششانسی ما بود که یکی از اعضای مجموعه ما مددکار بود در مؤسسه قلب سفید و از طریق ایشون ما مرتبط شدیم با این مؤسسه. این مؤسسه کارهای بسیار ارزشمندی انجام میده. نقطه اصلی فعالیت اینها تلاش برای مبارزه با کار کودکانه. خب توی تهران متاسفانه خیلی‌ها توی خیابون میبینن کودکان کار رو که حالا به اشکال مختلف مشغول به تکدیگری یا کارهای مختلف هستن. این مؤسسه این کودکان رو به اصطلاح جذب میکنه
و حالا با خانوادهشون ارتباط میگیره که ببینه مشکل کجاست، چرا اینها کار میکنن. اگر در اعضای خانوادهشون کسانی هستن، مثلا مادر اون کودک یا پدر یا والدین یا هر کسی که تمایل و امکان کار کردن داشته باشه، براشون اشتغال فراهم میکنه که والدین کار کنن و برای اون بچه‌ها حالا کلاس‌های آموزشی برگزار میکنه و سعی میکنه اینها رو برگردونه به مدرسه. و از طریق این مؤسسه ما با تعدادی از زنان سرپرست خانوار مواجه شدیم که خب حالا به دلایل مختلف در حقیقت نانآور خانواده هستن، بعضیاشون حتی متأهلن، ولی خب به دلیل مشکلات مختلفی که از سرپرستی خانوار رو به عهده دارن و در حقیقت هدف کارمون رو گذاشتیم برای اشتغال زایی برای زنان سرپرست خانوار که خب به مرور تو این تجربه این چند ساله دیدیم که در حقیقت این اشتغال زایی درسته در درجه اول زنان سرپرست خانوار هستن که حالا کار میکنن و درآمدی دارن، ولی این درآمد مستقیما و بلافاصله هزینه میشه برای بچه‌ها، برای آموزش بچه‌ها، برای سلامت، بهداشت، تغذیه. چون ما مصاحبه‌هایی که انجام میدیم با تولید کننده‌هامون خب برامون مهمه که بازخورد بگیریم و این تجربه‌ایه که ما رو مطمئن‌تر میکنه به اینکه هدف کار باید اشتغال زایی برای زنان باشه، چون عملاً نسل آینده رو تقویت می‌کنه. چقدر عالی، درود خسته بر شما. نباشید. واقعا درود بر شما. همینطور استقلال زنان ما بیشتر و بیشتر بشه و ممنونیم ازت که با ما همراه بودی. امیدواریم به زودی بتونیم از نزدیک ببینیمت. ممنون از شما. خدا همچنین. نگهدار. خدا بدرود. نگهدار. خدا نگهدار. به پایان این بخش رسیدیم.